تو فساد و بدی اگه داری میری بالا مطمئن نشو خوب دارم میرم بالا، کسی هم به من کار نداره، ببین به چقدر خوب دارم میرم بالا. الله تعالی تمام نقشه های باطل رو برای ما مثال زده. دنبال چی؟ با چی میخوای به عزت برسی؟ ای امت رسول الله بیا من بهت بگم تو کدوم نقشه باطل فکر میکنی کامیابیه؟ تو مادیت؟ خب برو قارون رو بخون. تو سیاست غلط برو فرعون و نمرود رو بخون. چطور حکومت و سیاستی میخوای درست کنی؟ از اونا قوی تر؟ عاقبت اونا رو نگاه کن. تو تجارت فاسد فکر میکنی تو این نقشه باطل کامیاب، برو قوم شعیب بخون. تو زراعت و کشت و کار فاسد فکر میکنی کامیاب، برو قوم سبا رو بخون. فکر میکنی تو فساد اخلاقی، فحشا، تو اینها خوبی و راحته، برو داستان قوم لوط رو بخون ببین عاقبتشون چه شد. عاقبت گناه رو میخوای نگاه کنی، هر گناه میراث یه قومه. قرآن رو برک بزن بهت میگه ته این گناه به کجا ختم میشه. الگوهای قرآنی غلط هم بهت معرفی کردم، الگوهای قرآنی برای فساد برات معرفی کردم، الگوهای قرآنی قشنگم برات معرفی کردم. الگوی قرآنی برای قدرت و ثروت که موفق بود سلیمانه. الگوی ثروت و قدرت که موفق بود اسکندر ذوالقرنینه. برو داستانشو بخون، یکی مثل او باش، خوب باش. من نمیگم ثروت نداشته باش، قدرت نداشته باش، اما سلیمان باش، صفات اونو در خودت بیار. من نمیگم ثروت و قدرت داشته باش، اما اسکندر ذوالقرنین باش. در مقابل فساد صد درست کن، از مظلوم حمایت کن، نه اینکه خودت ظالم باش. این کوله‌باری از تجربه های امت های سابقه است. الله تعالی در اختیار ما قرار داد. نمیخوای تو کورمال جلو بری و حدس و گمان رو اساس زندگیت قرار بدی که من این مسیر زندگی رو انتخاب کنم، تهش به کجا ختم میشه؟ تهش به کجا ختم میشه؟ خب برو قرآن رو نگاه کن. ته همه زندگی ها، سبک زندگی ها، روش زیست ها رو قرآن برات معرفی کرده. این رحمت الله، کرم الله که ما درس عبرت برای دیگران نشدیم، امت آخر الزمانیم و میتونیم از کوله‌باری از تجربیات امت های سابقه استفاده کنیم. بنی اسرائیل رو ببین با بهانه‌گیریاشون، بنی اسرائیل رو ببین با بدی که به نبیشون کردن، با اون روش غلطی که زندگی کردن، عاقبتشون چه شد؟ تو دیگه تو دینداریت بهانه‌گیری نکن، تو دیگه تو دینداری تساهل و سستی نکن، مثل بنی اسرائیل زندگی نکن. قدر نبی تو بدون، قدر پیام های روح بخش نبی تو بدون، درست زندگی کن. پایان حسد رو میخوای بفهمی چیه؟ برادران یوسف بخون، پایان حسد اونا چی شد. پایان تقوا و صبر رو میخوای بفهمی چیه؟ یوسف بخون. از اینکه امروز تو سختی ها و مشکلات هستی نگران نباش، تقوا و صبر رو داشته باش، آخر عزیز مصر میشی. ولی اینکه برادرات باید حسد بکنن. تو حسد یه چند روزی یه نشاط کاذبه، یه اعتماد به نفس کاذبه، حس میکنی پیروز شدی، با حسد طرفتو زدی زمین، اما این مال 2 روزه. آخر حاسد با حسادتش باید در مقابل متقی سجده کنه، همونطور که برادران یوسف در مقابل یوسف کردن. پایان داستانه رو بخون. پایان حسدم قرآن گفته، پایان تکبرم قرآن گفته، پایان فساد مالیرم قرآن گفته، پایان غیبتم قرآن گفته، پایان تهمتم قرآن گفته. تهمت زلیخا و زنان مصر با یوسف چی کار کرد؟ کی آبروش رفت؟ کی رسوا شد؟ یوسف. بله چند سوایی تهمت‌های زلیخا کار کرد، اما آخر چی شد؟ عاقبت چی شد؟ تویی که امروز با تهمت اساس زندگی تو گذاشتی، تویی که با سحر و جادو میخوای اساس زندگی تو بچینی، برو قصه هاروت و ماروت تو قرآن بخون. اونایی که با سحر و جادو میخوان زندگیشون رو درست کنن، اساس و شالودی زندگیشون رو میخوان بر سحر بذارن، پیش ساحر میرن به جایی که پیش نبی برن، تعالیم نبی رو گوش کنن، فرامین نبی رو گوش کنن، به سبک زندگی نبی زندگی کنن، پیش یه ساحر و جادوگر از خدا نترسیده میرن که بوی تعفنش تا چند کوچون طرفتر میره، با اجنه و شیاطین در ارتباطه، حتی سلیقه شستن بدن خودشو نداره. این رفته از اون میگه تو زندگی منو درست کن. اون ساحرم میگه بیا من میدونم با چیکار کنم، من یه چیزی میدم کار کاسبی فلانی رو خراب کنی، من یه چیزی میدم بخت فلانی ببندی، من یه چیزی میدم فلانی رو ناکوت کنی.
با این میخوای زندگیت درست کنی؟ برو پایان داستان هاروت و ماروت که 2 تا فرشته خدا بودن اما با سحر و جادو ته داستانشون چی شد؟ برو بخون، به قرآن مراجعه کن. قبل از این که به ساحر مراجعه کنی به قرآن مراجعه کن، ببین پایان کسانی که با سحر و جادو میخوان زندگیشون رو درست کنن چی میشه. تویی که با فساد مالی میخوای زندگیتو درست کنی، با سود، با ربا، با کلک، با فریب، با خیانت، با کلاه گذاشتن سر مردم، برو عاقبت قوم شعیب بخون. قوم شعیب هم مسخرش میکردن نبی رو. نبی وقتی بهشون میگفت مسیر درست، عدالت در ترازو بیارید، مال مردم نخورید، میگفت ماشاءالله ماشاءالله الصلاتو که تأمرک، ماشاءالله نمازت اینا رو به یاد داده، خیلی اقتصاد دانکار بلدی، ماشاءالله الصلاتو که تأمرک، نماز اینا رو به یاد داد. تو رو چی بی حرفا؟ تو از اقتصاد نوین چی میفهمی؟ تو از بازارهای روز جهانی چی میفهمی؟ برو بشین نماز تو بخون. آقای صوفی، آقا ملنگ به نبی میگفتن. این حرفا آشناست نیست؟ امروز هم یه عده فاسد به کسی که بشه میگه حکم الله اینه، طریقه نبی اینه، تو معاملات میگه برو بابا برو، این حرفا قدیمی شده، تو حرف خودتو بزن، این مال امروز دیروز نیست. برو بخون پایان قوم لوط رو که عذاب بیخ گوششون اومده، فریاد عذاب الهی تو روستاشون بلند شده، علیس الصبح به قریب میزنه، با ملک عذاب با جبرئیل دنبال فسادن. چون جبرئیل به هیئت و شکل یه نوجوان خوش چهره و خوش سیما آمده بود، میخواستن با همونم فساد کنن. اونایی که با عذاب الله هم دنبال فسادن، ببین عاقبتشون چه میشه. الله میگه لعمرک انهم لفی سکرتهم یعمهون. این نبی من، به وجود تو قسم، به عمر تو قسم که اینها در یک سکر و مدهوشی بودن، اصلا حالیشون نبود. عذاب تو روستاشون آمده، عذاب در خونهشون آمده، فرشته عذاب تو روستاشونه، اینا دنبال فساده. عاقبت این قوم رو نگاه کن، خدا مهلت خیلی بهشون داد. قسم خورد خدا که اینا تو یک سکر و مدهوشی بودن، هیچ حالیشون نبود. فکر میکردن خدا نیست، فکر میکردن گرفت الله نیست، فکر میکردن الله رو عاجز کردن، فکر میکردن طوری قدرتمند شدن که قدرت الله هم باشون نمیتونه کاری بکنه. اما الله میگه ان ربک لبالمرصاد، الله تو رصدگاه خودشه، الله اعمال تو رو رصد میکنه. شاید چند روزی بهت مهلت بده، شاید چند روزی با استدراج بالا بری بر باطلت، اما از اون بلندا میفتی پایین، همونطور که قوم‌های دیگه افتادن، از بلندای سیاست، از بلندای قدرت، از بلندای شهوت به زمین افتادن. هی فکر میکردن دارن میرن بالا، کسی هم نیست جلومونو بگیره، اما این استدراج بود، استدراج، و از اون بالا افتادن پایین. تو فساد و بدی اگه داری میری بالا، مطمئن نشو خوب دارم میرم بالا، کسی هم به من کار نداره، ببین به چقدر خوب دارم میرم بالا. اما ببین اون کسایی که از اینا خوب رفتن بالا، از اون بالا این نردبان چطور افتاد و چطور استخوانشون سخت شکست، اونا رو ببین.